بامیه، گل سرسبد سفره‌های افطار ماه رمضان که با اختلاف از بقیه شیرینی ها خیلی خوشمزه تره. متاسفانه مدلای بازاریش خیلی بیکیفیت شده، اما با این روشی که من یادتون میدم با خیال راحت تو خونه درستش کنید و کیفشو ببرید. بریم که با هم یاد بگیریم. تو مرحله اول 1 پیمانه آب رو به همراه 25 گرم کره و 2 قاشق غذاخوری از شربت باری که توی پستای بعدی بهتون آموزش میدم میذارید رو حرارت متوسط. اجازه میدیم که آب به جوش بیاد و کره آب بشه. بعد از اینکه به این مرحله رسید بلافاصله 1 پیمانه آرد رو اضافه میکنیم، سریع همش میزنیم تا آب و کره به خورد آرد بره و به حالت خمیری وسط تابه جمع بشه. خمیر که جمع شد تایم میگیریم، حدوداً 7 دقیقه خمیر رو داغ میزنیم، یعنی با حرارت کم خمیر رو هی جمع میکنیم و باز میکنیم که رطوبت اضافیش گرفته بشه و در آخر بامیه های تردتر و با کیفیت تری داشته باشیم. حالا خمیرمون رو داخل ظرف مورد نظرمون انتقال میدیم و اجازه میدیم که 1 مقدار از دما بیفته. بعد از اینکه خمیر از دما افتاد دونه دونه تخم مرغ رو به همراه وانیل بهش اضافه میکنم. مراقب باشید خمیرتون نباید زیاد سرد بشه، چون که در اون صورت تخم مرغ به خورد خمیرتون نمیره. اول با لیسک 1 مقدار همش میزنم و بعد از همزن استفاده میکنم. شما میتونید با دست یا همون لیسک هم همین کار رو انجام بدید. در حین هم زدن حتما دورگیری کنید که خمیرتون بافتش 1 دست بشه. خمیرمون که 1 دست شد تخم مرغ دوم رو هم بهش اضافه میکنم و همین مراحل رو مجددا تکرار میکنم. بعد از اینکه تخم مرغ دوم رو اضافه کردم دیدم بافت خمیرم هنوز سفته و تخم مرغ سوم رو هم بهش اضافه کردم و دوباره همون مراحل رو تکرار میکنم. ممکنه 2 تا نصفی تخم مرغ یا اصلا 2 تا تخم مرغ ببره، بسته به جذب آردها متفاوته. شما باید در آخر به یه همچین بافتی برسید که داخل ویدیو بهتون نشون میدم. از ماسوره بامیه استفاده میکنم و خمیرمون رو داخل قیف انتقالش میدم. داخل تابه مورد نظرمون روغن مخصوص سرخ کردنی میریزیم، قیچیمون رو 1 مقدار چرب میکنیم و بامیه هامون رو به اندازه های دلخواهمون داخل روغن پایپ میکنیم. به این نکته توجه داشته باشید که روغن حتما باید سرد باشه و بامیه هاتون رو با فاصله پایپ کنید، چون بعد از اینکه روی شعله قرار میگیره پف میکنه و به همدیگه میچسبه. رو شعله متوسط گاز بامیه هاتون رو اجازه میدید که سرخ بشن و تا وقتی که پف نکرده و خودش رو نگرفته اصلا تکونش ندید، چون این شیاراش خراب میشه و بامیه‌تون شکل خوشگلی نخواهد داشت و حسابی اجازه بدید که سرخ بشه و رنگش طلایی بشه. هرچی بیشتر سرخ بشه بامیه های تردتر و خوشمزه تری خواهید داشت. بعد از اینکه سرخ شدن داخل صافی میریزیم و بلافاصله داخل شربت باری که سرد شده و همدمای محیطه قرارش میدیم. حدوداً 30 ثانیه داخل شربت بمونه کافیه. شربت باری که برای تهیه بامیه استفاده میکنیم خیلی مهمه که تو پست بعدی حتما بهتون آموزشش رو میدم، چون اگه شربت بار خوبی نداشته باشید بامیه‌تون شکرک میزنه و کیفیت خوبی نخواهد داشت. بعد از 30 ثانیه بامیه ها رو از شربت خارج میکنیم، داخل صافی میذاریم تا شربت اضافهش گرفته بشه. سری دوم بامیه ها رو من به این حالت شکل دادم. شما میتونید به هر شکلی که خودتون دوست دارید بامیه هاتون رو درست کنید. تا اینجا اگه این آموزش رو دوست داشتید لطف کنید این ویدیو رو لایک کنید. و در آخر اینم از نتیجه نهایی بامیه های ترد خوشمزه بازاری ما که از بازاری ها صد البته خوشمزه تر و با کیفیت تر و سالم تره. بافت و تردی بامیه ها رو تا جایی که میشد سعی کردم داخل ویدیو بهتون نشون بدم. با خیال راحت این بامیه رو درست کنید و کنار خانواده نوش جان کنید.
اگه این ویدیو رو دوست داشتید لایکش کنید، نظر یا پیشنهادی داشتید برام کامنت بذارید و اگه منو ساب ندارید منو سابسکرایب کنید.